الله الرحمن الرحیم. خدمت عزیزان عرض سلام و ارادت دارم. یکایک شما عزیزان که در این روزهای سخت قدم رنجه فرمودید اومدید مهمان خانه فرهنگ ایران و مهمان سفارت جمهوری اسلامی ایران هستید، خوش آمد میگم. ما خوشبختانه کشور ایران یه ویژگی داره که سرزمین شعر هم هست و شعر هنر اول ما ایرانی هاست و ویژگی دیگه اینه که با بسیاری از کشورها همدل و همراه و همزبان بودیم در طول تاریخ. به عنوان مثال کشور هندوستان کشوری است که بیشترین اشتراک فرهنگی رو با ما ایرانی ها داره. من یادمه سال 86 یا 87 بود که ما در مرشدآباد سمینار استادان زبان فارسی رو برگزار میکردیم. الان جناب آقای دکتر چندرشکر رو دیدم، دوستان ها بودن در اونجا. رئیس جمهور شما که اون موقع نخست وزیر خارجه هند بود، آقای دکتر مکرجی، گفتن که ما با همه کشورها بر اساس اصول دیپلماتیک ارتباط داریم، اما ارتباط ما با ایران یک ارتباط کاملا فرهنگی است. این خیلی جمله عجیبی بود. با کشور عزیز تاجیکستان که اصلا ما هم زبانیم هم دلیم، جناب سفیر گفت تاجیکی صحبت کن. من یکی از علاقه‌مندیام اینه که به زبان تاجیکی مثل دوستان تاجیکی صحبت میکنم. آقای مرادبه که عزیز و خانم منیژه مسلمانیان، رایزن فرهنگی خانم منیژه مسلمانیان است که با پدرشون آقای پروفسور مسلمانیان ما دوست قدیم هستیم، خدا رحمتشون کنه. خیلی کتاب ها تألیف کردیم با هم. و عرض موضوعتون اینجا سفیر شما، سفیر قبلیتون آقای سعید بیکن بود، شعر همش میخوند. یعنی اصلا سرزمین ایران خودیش اینه که امام خمینی ما که یک حکیم بزرگه، شاعر هم بود و رهبر معظممون حضرت آیت الله خامنه‌ای شاعر هم. حالا نماینده محترمشون حضرت حجت الاسلام و المسلمین مهدوی پور هم تشریف دارن. ایران سرزمین شعره و من اینجا میخوام بگم سفیر خودمون هم شعرهاشو برای من میفرسته و من میبینم شاعرم. خیلی این ایران این ویژگی رو داره که همه مردمش، ما نفت داریم، قالیچه داریم، زعفران داریم، خاویار داریم، اما اون چیزی که بهش افتخار میکنیم در دنیا به شعر و عرفانه. از این رو در کنار این کتاب‌هایی که ما چاپ کردیم، کتاب شعر شاعران ایران هم هست. در یک پروسه تقریباً 40-50 کتابی استیم که الان 20 تا کتاب تکمیل شده. خوشبختانه 8 تا کتاب شعر از شاعران ایران، 6 تا کتاب شعر از شاعران سرزمین هندوستان که در همینجا الان مثلا خانم پروفسور حسینی هستن، آقای پروفسور اخلاق آهن هستن، آقای مهدی باقر که برنامه رو اجرا میکنن خودشون شاعرن و کتاب شعرشون هست، آقای دکتر بهرام شکلا، آقای دکتر نقی عباس و آقای علی اصغر الحیدری، دانشجو دکتری است ولی زبانش انقدر خوب شده در شعر فارسی که کتابش رو می‌بریم چاپ میکنیم. و از شاعران افغانستان باز هستن، از شاعران تاجیکستان خانم فرزانه خوجندی یکی از بهترین شاعر ملی اونجاست، آقای اصغر حکیم رئیس اتفاق نویسندگان و یه شاعر بسیار مشهوره. اینا هر کدوم انشالله کتاباشون رو گذاشتن، بعضی دوستان میبینن زندگی نامه اینها رو میخونیم پر از ترجمه آثارشون به زبانهای مختلفه. آقای دکتر نظام قاسم باز رئیس اتفاق نویسندگان اونجاست و آقای دکتر رستم عجمی. 4 نفر فعلا چاپ شده و هنوز خیلی در لیست چاپ شدن هست. دوستان شاعر پاکستان، شاعر هند، شاعر افغانستان، ایران، اینها به زبان فارسی مشترکیم ما. خب من اجازه میخوام برای اینکه این بخش اول رونمایی رو بخش اول رونمایی رو من باید اجرا کنم که رونمایی کتاب هست و بخش دوم که اعطای احکام به اساتید هست رو جناب آقای دکتر شکراللهی اجرا کنم. در بخش اول من میخوام خواهش کنم که استادان جناب
حضرت حجت الاسلام آقای مهدوی پور، جناب سفیر محترممون، رئیس مرکز ملی ایندرا گاندی، رئیس محترم سایت آکادمی و جناب آقای رایزن محترممون، جناب آقای ربانی، دکتر ربانی تشریف بیارن. بخش اول رونمایی کتاب ها، بله اینجا این روبان رو پاره میکنن. آقای دکتر فاروق شما هم همراهی کنید اساتید رو، بفرمایید. بله بفرمایید. شما هم رئیس مرکز نمایشگاه‌های دهلی هستن، رئیس اقلیت‌های دهلی تشریف دارن و جناب آقای معاون سفیر تاجیکستان، شما هم بفرمایید در همونجا. به این برم نگاه کنید. آقای شریف حسین باشم. اینها حدود بالای 23 کتابه تقریبا، 30 عنوان کتابه. خب تشویق بفرمایید. خب من میخوام خواهش کنم بعد از اینکه عکاس‌ها عکسشون رو گرفتن، عزیزان این جلو بایستن که این کتاب‌ها رو ما رونمایی هم میکنیم با دست مبارک اساتید انشالله این رو ببینن. پس لطف بفرمایید اینجا بایستید. جناب آقای مهدی باقر و آقای شکرالله کمک کنید. شما ما آقای بایستید، شما هم آقای معاون شما هم باشید بخواید رونمایی کتاب‌ها رو بفرمایید. همینجا بله میگم الان این سلسله کتاب 8 تا از شاعران ایران. جلوتر بایستید بهتره، جلوی من بایستید. بله بفرمایید جلو، بفرمایید جلو. بازم کتاب‌ها رو، همه کتاب‌ها رو بیارید. 6 تا کتاب از شاعران هندوستان، 8 تا کتاب از شاعران ایران، 4 تا از شاعران تاجیکستان، 1 دونه از شاعران افغانستان، به اضافه کتاب‌های دیگری هست که ایران ما. بقیه کتاب‌ها هم بدید، بعضی اگر دوتایی هم دست بگیرن اشکال نداره. بله خانم پروفسور حسینی شما تشریف بیارید، خانم مسلمانیان شما تشریف بیارید، خانم ریحانه خاتون، پروفسور ریحانه خاتون، آقای اخلاق آهن، پروفسور اخلاق آهن تشریف بیارید. کتاب‌های این عزیزان هست. به هر حال به نمایندگی از این بزرگواران، این آقای پروفسور چندر شکر شما کجایید؟ بفرمایید. من پشت خبرنگارا بودید ندیدمتون، ببخشید. بفرمایید. خب یکم هم بازتر بایستید، یکم بازتر برید عقب، بازتر بایستید. کتاب آقای چندر شکر هم برید. این کتابا رو هم بگیرید که کامل این شاعرها ذوق میکنن، ببینم کتابشون دست کدوم یک از این بزرگواران هست. آره این شاعرای ایران، شاعرای تاجیکستان، افغانستان این واقعا ذوق میکنن ببینن که کدوم یک از این بزرگواران کتاب اونها رو رونمایی کردن. آقای سفیر شما کتاب کدوم شاعر رو دارید؟ به به، اصغر حکیم شاعر تاجیکستان. ایشون معاون مجلس سنای اونجا و رئیس اتفاق نویسندگان بود و بسیار شاعر بزرگی است. از دوستان بسیار خوب من. بسیار باعث افتخاره که جناب آقای دکتر چوگانی رونمایی کردن. آقای پروفسور شریف حسین شما کتاب کی رو دارید رونمایی میکنید؟ یکی از بهترین شاعرهای ماست، آقای آل کثیر. نشان بدید. این شاعر افغانستان رو بله بسیار خوب. خب کتاب‌هایی هست که توسط مرکز نشر ولایت چاپ شده، حاج آقا تشریف دارن. این کتاب‌ها رو رونمایی می‌کنیم. چند کتاب هم از نشرهای رایزنی فرهنگی است، ایران ما، شیعه در اسلام، و یک کتاب دیگه هم هست گلستان 11. این هم رونمایی میشه. کتاب‌ها رو بالا نگه دارید کامل دیده بشه. عکاس‌ها هم لطف کنن کامل از همه کتاب‌ها یک جور عکس بگیرن. آقای شهاب خواجه پیری هم به نیابت از مرکز میکروفیلم نور تشریف بیاورن. آقای شهاب خواجه پیری فرزند برومند آقای دکتر مهدی خواجه پیری
کارهایی که در سمت راست میبینید اینها کتاب‌هایی است، 5 کتابه که اونها هم رونمایی داره میشه و جناب آقای خواجه کوبی تشریف دارد. خیلی ممنونم، تشکر میکنم از یکایک شما. بفرمایید. بفرمایید. ما چون بسته های کتاب آماده کردیم این کتاب رو تحویل بدید، من کتاب رو به شما میدید. خب من میخوام خواهش کنم استادان بنشینن. بخش اصلی برنامه و مهم برنامه اعطای احکام عضویت استادان در فرهنگستان زبان فارسی ایران هست. این باعث افتخار کشور هندوستانه که 4 تا از بهترین استادانشون امروز به عضویت فرهنگستان زبان فارسی ایران در آمدن و احکامشون رو از دست بزرگواران امروز میگیرن.